به نام خداوند جان و خرد. داستان زاهدنمای هوسباز از مثنوی معنوی مولانا، دفتر 5. مردی که ادعای زهد و تقوا می کرد، زنی بسیار شکاک و حسود و کنیزکی به غایت زیبا داشت. زن که نسبت به کنیزک بسیار حساس بود، هرگز شوهرش و او را با هم تنها نمی‌گذاشت و همواره مراقب بود که شوهرش فرصتی برای نزدیک شدن به کنیزک پیدا نکند. تا اینکه بانو روزی با کنیزک به حمام رفت، اما از قضای روزگار دید تشتی را که همواره با خود به حمام می برد فراموش کرده از خانه بیاورد. بود در حمام آن زن ناگهان، یادش آمد تشت و در خانه بدان. با کنیزک گفت رو هین مرغوار، تشت سیمین را ز خانه ما بیار. کنیزک که 6 سال بود در آتش وصال آقای خانه می سوخت، از این دستور خانوم بسیار خوشحال شد و به خود گفت حالا وقت کامجویی است. با این فکر به سرعت و دوان خود را به خانه رساند. آقای خانه نیز که مشتاق کنیزک و مترصد چنین خلوتی بود، با آمدن او گل از گلش شکفت. هر دو بیتاب و شهوتناک به هماغوشی پرداختند، غافل از اینکه از عجله‌ای که داشتند فراموش کردند درب خانه را ببندند. هر دو عاشق را چنان شهوت رو بود که احتیاط و یاد دربستن نبود. هر دو با هم در خزیدند از نشاط، جان به جان پیوست آن دم ز اختلاط. از آن سوی وقتی خانوم کنیزک را فرستاد، یک باره از کار خود پشیمان شد و گفت عجب کار اشتباهی، با دست خود پنبه را در آتش انداختم. این شد که فوراً خود را شست و چادر به سر کشید و از حمام به سوی خانه روانه شد. صدای باز شدن در خانه آقا و کنیزک را به شدت به وحشت انداخت. کنیزک از آغوش آقا به گوشه‌ای خزید. آقا هم از ترس فوراً بلند شد و به نماز ایستاد. هنگامی که خانم وارد اتاق شد، کنیزک را آشفته و ژولیده در گوشه‌ای و شوهرش را ایستاده در نماز دید. بر او شکی نماند که کار از کار گذشته. با این حال خواست مطمئن شود. این بود که فوراً پیراهن بلندی را که مرد پوشیده بود بالا زد و دید آقا هنوز آلوده به نجاست است و در حالت شهوتناک. از غضب توی سر شوهرش زد و گفت ای مرد بیچشم و رو، نماز میخوانی بخوان، اما آیا او که به نماز است باید در این وضع و نجاست باشد؟ این داستان که در پایان حکایت ایاز و سلطان محمود غزنوی آمده، یکی دیگر از همان داستان‌های طنزگونه مثنوی است که با وجود ناپسند بودن ظاهری، نکات بسیار بدیع عرفانی در آن آمده. آشکارترین پیام مولوی در این داستان نمایاندن چهره مردم فریبانی است که به قول حافظ خرقه زهد و تقوا پوشیدند، اما در خلوت آن کار دیگر می کنند. واعظان کین جلوه در محراب و منبر می کنند، چون به خلوت می رسند آن کار دیگر می کنند. سخن دیگر مولوی در این داستان موضوع محبوب او یعنی عشق است و تقابل آن با ترس. هنگامی که ترس زاهد هوسباز از آمدن همسرش را نقل می کند، به بحث عشق و خوف که یکی از مهمترین نکات عرفانی است می پردازد. لازم به توضیح است که در باب رابطه انسان با خداوند 2 دیدگاه بنیادین وجود دارد که گرچه با هم متفاوتند،
اما در اصل مسیر یک راه هستند. نخست دیدگاه شریعت است و دوم دیدگاه طریقت. در شریعت اصل بر ترس از خداوند است، اما در طریقت و عرفان اصل عشق به خداوند است. زاهدان خوف از خدا دارند و عارفان عاشق خداوند هستند. کسانی این دو دیدگاه را در تضاد هم می دانند، اما در حقیقت این دو یک راه و یک روش رابطه با خداوند است. زیرا تنها از طریق شریعت است که می توان به طریقت و عرفان رسید. مولوی بنا به مشرب عرفانی خود می گوید کسی که به مقام عشق به خداوند رسیده باشد از خوف و ترس رها شده، زیرا ترس در مقایسه با عشق مانند تار مویی بی مقدار است. ترس موی نیست اندر پیش عشق، جمله قربانند اندر کیش عشق. از اینجا مولوی در یک قطعه زیبا ذات عشق به ویژه عشق به خدا و نیز خوف و ترس را این گونه شرح می دهد. عشق وصف ایزد است اما که خوف، وصف بنده مبتلای فرج جوف. پس محبت وصف حق دان عشق نیز، خوف نبود وصف یزدان ای عزیز. وصف حق کو وصف مشتی خاک کو، وصف حادث کو و وصف پاک کو. شرح عشق ار من بگویم بر دوام، 100 قیامت بگذرد وان ناتمام. زاهد با ترس می تازد به پا، عاشقان پرانتر از برق و هوا. کی رسند آن خایفان در گرد عشق، کآسمان را فرش سازد درد عشق. مولوی بنا به موضوع سخن بار دیگر به شرح روز قیامت باز می گردد و می گوید در روز رستاخیز هر عضوی از اعضای بدن انسان گواهی اعمال ناشایست او را می دهند. دست گوید من چنین دزدیده ام، لب بگوید من چنین پرسیده ام، چشم گوید کرده ام غمزه حرام، گوش گوید چیده ام سوء الکلام. پس دروغ آمد ز سر تا پای خویش، که دروغش کرد هم اعضای خویش. گر سیه کردی تو نامه عمر خویش، توبه کن آنها که کردستی تو پیش.